سناریوهای خیلی زیادی وجود داره که شما بخواید اطلاعات یه هارد دیسک رو روی یه دونه SSD یا روی هارد دیسک دیگه کپی بکنید. خب یه کپی ساده است، ولی اگه سیستم عامل بود چی؟ من میخوام سیستم عاملی که روی این هارد دیسک نصبه رو کپی بکنم روی SSD بدون اینکه هیچ گونه اطلاعاتی پاک بشه و دیگه این هارد دیسک رو در بیارم و SSD من از این به بعد این کارو بکنه. با من همراه باشید. سلام، من اردشیر کابینی هستم. اینجا چهارراه کامپیوتره و امروز میخوایم با همدیگه یاد بگیریم اطلاعات یه دونه هارد دیسک رو کلون بکنیم. کی احتمال داره این اتفاق واسه ما بیفته و ما بخوایم این کار رو انجام بدیم؟ من برای فردی کامپیوتر داشته، میخوام براش SSD ببندم و میخوام ویندوزشو منتقل کنم. خب تو حالت عادی من میرم ویندوز براش نصب میکنم، میگم بذار ویندوزت جدید باشه، مشکلی نداشته باشه، اوکی. ولی یه وقتی از طرف میگه من یه سری برنامه روی اون ویندوز نصب دارم که میخوام همه اینا بیاد، تنظیمات خاصی دارم میخوام بیاد، یه نرم افزار رو نصب کردم که ستاپ نرم افزار رو دیگه بهم نمیدن حالا به هر دلیلی و باید همون ویندوز منتقل بشه. اینجاست که دیگه نمیتونم بگم میخوام ویندوز از اول واسط نصب کنم، من باید اطلاعات اون هارد دیسک رو بیارم بشونم اینور. خب باید کل اطلاعات رو کپی بکنم. اطلاعات رو میشه کپی کرد، ولی ویندوز چی؟ من باید سیستم پارتیشن، ریکاوری پارتیشن، بوت پارتیشن همه رو کپی کنم بیارم اینور تا بتونه درست کار بکنه. امروز میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم. به این کار میگن کلون کردن. من قبلا از یه نرم افزاری به اسم اکرونیز تو ایمیج استفاده میکردم، ولی الان یه ذره هم کار باش سخت بود واقعیت. ولی الان یه نرم افزار پیدا کردم خیلی حرفه‌ای، رایگان، این کارو واسهتون انجام میده و میخوام این رو بهتون یاد بدم. نسخه رایگان داره، نسخه پولی هم داره. ما نسخه رایگانش رو اینجا نصب میکنیم، ولی شما که تو ایران هستید یا هر جایی هستید میتونید نسخه پولیش رو یا تهیه کنید یا اگه ایران هستید خودتون میدونید دیگه، میتونید نسخه رو برید از یه جاهایی دانلود بکنید و نصب بکنید. ما اینجا در موردش صحبت نمی‌کنیم، ولی این کار امکان پذیره. نسخه ایزو هم داره که بوتیبل باشه، میتونید این کار رو با اون انجام بدید. من یه ویدیو براتون میسازم، بهتون یاد میدم یه فلش رو 10 تا 100 تا دونه فایل ایزو بریزید توش، همش با هم بوت بشه. لینکش رو اینجا واسهتون میذارم و اگه کانال عضو باشید اونو میبینیدش. به زودی قول میدم این کارو بکنم. من خودم یکی از نرم افزارهایی که توی اون فلشم دارم همینه، همیشه هر وقت لازمه اونو اجرا میکنم، با اون این کارو میکنم. ولی امروز میخوام این رو با همون نرم افزار رایگان بهتون یاد بدم که اگر یه جایی لازم شد استفاده بکنید بتونید استفاده بکنید. قبل از اینکه بخوام بریم شروع بکنیم و توضیحات بیشتری بدم، خوشحالم میکنید اگه اون دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله بغلش هم تپ کنید، حتما لایک کنید، یه کامنت هم برامون بذارید که گوگل فکر نکنه شما ربات هستید و حذفتون بکنه. گوگل که میگم منظور یوتیوبه، چون جفتش مال یه کمپانیه. خب حالا واسه این انتقال سناریوهای مختلفی به وجود میاد. اولین سناریو اینه: من یه هارد دیسک 1 ترابایت دارم و یه SSD 128 گیگابایت. حالا باید چی کار بکنم؟ میتونم یه مقداری از اطلاعات این رو بیارم اونجا بشونم یا نه؟ یا باید همش بیاد بشینه؟ حتما باید جفتشون یک سایز باشن. توی اغلب نرم افزارهایی که قدیم وجود داشت این باید یک سایز می بود، ولی الان همشون این رو عوض کردن، روششون رو جوری کردن که شما بتونید با اندازه های مختلف این کار رو انجام بدید. توی نرم افزاری که میخوام یادتون بدم میتونه کاملا متفاوت باشه، ولی باز دو تا نکته داره. یکی این که مثلا این هارد دیسک 1 ترابایت ولی کلا 60 70 گیگ 100 گیگش پره، و 4 تا درایو داره. من میتونم 4 تا درایو رو منتقل کنم اینجا با همه اطلاعاتشون و هیچ مشکلی پیش نیاد، حتی درایوها رو هم بیارم. یه حالت دیگه است، نه این 1 ترابایتش پره ولی درایو سیش 90 گیگه و من 128 گیگ اینجا دارم. من میتونم سیستم پارتیشن و درایو سی رو انتخاب کنم، این دوتا رو کپی کنم، مثلا کاری به بقیه نداشته باشم. این بشه دیسک راه انداز من. میتونم هارد رو قطع کنم که مطمئن بشم این کارو تو ویدیو واسهتون انجام میدم ببینید. بعد که این میاد بالا، این رو به عنوان یک هارد دوم تعریف میکنم، دیتامو روش کپی میکنم، دیگه اون درایو سی رو پاک میکنم، اطلاعات میریزم اونجا و از اون استفاده میکنم. این یه حالت دیگه است. یه حالت دیگه اینه که شاید مقصد بزرگتر از مبدا باشه. شما رفتید یه دونه هارد دیسک قدیمی دارید، هارد دیسک مثلا 240 500 و الان میخوای بری عوضش بکنی، هارد 500 گیرت نمیاد، یه هارد 1 ترابایت میگیری، بازم بدون مشکل شما اون دوتا رو انتخاب کنید بندازید اینجا، بقیه‌اش آن الوکیتد میشه. بعداً با ویندوز میاد بالا آن الوکیتد رو میتونید فرمتش بکنید و دسترسی بهش بدید. پس هیچ مشکلی وجود نداره، همه سناریوهای ممکن رو ساپورت میکنه و مشکلی از این لحاظ وجود نداره.
خب من قسمت بعدی ویدیو رو قبلا ساختم، ظهر اینو ساختم که و یه استوری گذاشتم گفتم اگر سوالی دارید در مورد این قضیه سوالتون رو بپرسید، من توی ویدیو جواب میدم. الان میخوام برم سوالایی که پرسیدن و جوابش رو ندادم رو جواب بدم که این ویدیو یه ویدیو کامل باشه. بریم با هم ببینیم. خب اولین سوال گفتن لطفا در مورد این قابلیت توی ویندوز 7 هم توضیح بدید. نرم افزاری که معرفی میکنم ویندوز 7، 8، 8.1 و 10 رو جواب میده. بدون هیچ مشکلی تو هر 4 تا ویندوز میتونید باش کار کنید. سوال بعدی گفتن خیلی وقت دنبال این قابلیت بودم، آیا میشه همزمان برنامه‌هایی که روی این هارد موجوده رو برد روی هارد دیگه؟ دقیقاً همه نرم افزار، حتی فایل‌ها، همه چی کپی میشه. هیچ نیازی به هیچ کار خاص دیگری نیست. خیلی راحت این کار انجام میده این نرم افزار. سوال پرسیدن هارد دومی باز پارتیشن بندی شده باشه یا خودتون نرم افزار این کار انجام میده؟ خود نرم افزار این کار انجام میده. هیچ نیازی به تنظیم اضافه نیست. شما انتخاب میکنید، درگ میکنید، میندازید اونجا، عین اون رو میاره اینور میسازه. هیچ کاری نداره. حافظه‌شو میشه تغییر داد یا زیاد کرد؟ بله، توی نرم افزار یاد میدم که چجوری بتونید اون دیسکتون رو بزرگتر کنید، کوچیک‌تر کنید و این کار رو انجام میدم. سیستم پرپو گفتن توضیح بدم که ربطی به این ویدیو نداره، بعداً واسش ویدیو میسازم. یکی از بچه‌ها گفته با پارتیشن ویزارد هم میشه مایگریت کرد. بله، نرم افزارهای زیادی برای این کار هست، ولی دقت کنید اون نرم افزارها پولی ان، این نرم افزار رایگانه و من معرفیش میکنم. یکی دیگه بچه‌ها گفته که در مورد بکاپ گیری هم توضیح بدید که چجوری میشه بکاپ گرفت. همین نرم افزار قابلیت گرفتن بکاپ هم داره. شما میتونید بکاپ بگیرید هر زمان خواستید بعداً برگردونید. توی این ویدیو دیگه خیلی طولانی میشه، اگه بخوایم بگیم حتما بعداً براش ویدیو میسازم. نرم افزارهای بهتری هم هست. من برای بکاپ خودم به شخصه اکرونیز رو ترجیح میدم و از اکرونیز استفاده میکنم. یه بکاپ میگیرم بعداً هر وقت خواستم میتونم اون رو برگردونم. ولی با این نرم افزارم میشه. نرم افزارهای دیگه‌ای هم تو این زمینه هستش. خب جواب سوالا رو هم دادم. فقط یه نکته میخوایم بریم ویدیو رو با هم ببینیم. فقط این نکته رو حواستون باشه، من نمیتونستم این رو بذارم کپی کنم و همزمان ازش بخوام ویدیو بگیرم، به خاطر اینکه خب تصویربرداری اینجا خوب در نمیاد. واسه همین من این کار رو روی یک سیستم ویرچوال و با 2 تا هارد دیسک ویرچوال انجام دادم. شما اشتباه نکنید فکر کنید که وای چه اتفاقی افتاد، چرا اینجا متفاوته. دقیقاً شما هارد دیسک اولمو به عنوان این هارد فرض بکنید و اون هارد دومی که اضافه میکنم و به عنوان SSD فرض بکنید. من همون کار رو توی حالت مجازی سازی براتون انجام دادم که کیفیت تصویر بهتری بتونم واسهتون بگیرم و همین کار رو روی همین 2 تا هاردم انجام دادم و بستم توی سیستم که تحویل بدم بره. من اومدم هر وقت سیستم میاد و یه مشکلی پیش میاد یادم میفته که خب اون رو هم ویدیو بکنم براتون بمونه. پس من اون کاری که انجام میدم توی حالت ویرچواله، شما هم میتونید اونجا تست کنید، یاد بگیرید که بعدم یه زمانی لازم شد روی سیستم اصلی بتونید این کار رو انجام بدید. هیچ فرقی با سیستم اصلی نداره، چون اصلا یه نرم افزاره که تو ویندوز نصب میشه. چه تو این ویندوز چه تو اون ویندوز میتونستیم این کار رو انجام بدیم. به کامل توضیحاتو دادم دیگه، نمیخوام ویدیو بیشتر از این طولانی شه. بریم قسمت تنظیمات رو ببینیم برگردیم. خب بریم با هم دیگه شروع کنیم. همونجوری که گفتم من یه دونه هارد دیسک دیگه به این کامپیوترم اضافه کردم. الان هارد دیسکی که من اضافه کردم ظرفیتش همون قدره، خب ولی میتونه ظرفیت شما کمتر یا بیشتر باشه، حالا با شرایطی که براتون در ادامه توضیح میدم. توی حالت عادی احتمالاً کاربرد شما وقتی که هارد دیسک دومتون کوچیک‌تره. چرا؟ چون احتمالاً رفتید یه دونه هارد 1 ترا داشتید، الان یه دونه SSD 120 یا 240 یا 256 خریدید و میخواید اضافه کنید. خب این هارد دیسک SSD منه، اینجوری فرض کنید. این یکی هارد دیسک اصلی منه، این حافظه SSD، اون یکی هارد دیسک اصلیه. بازم تاکید میکنم من دارم توی ویرچوال ماشین بهتون نشون میدم، چون نمیخوام شما گیج بشید و بتونید کار بکنید، در حالی که شما این کار رو میتونید روی کامپیوتر اصلیتون در اصل دارید انجام میدید. اوکی. خب حالا میخوایم بریم مراحل رو با هم دیگه انجام بدیم. خب میخوایم از یه نرم افزار رایگان به اسم مکریوم ریفلکت استفاده کنیم. رایگان نیست، ولی بریم ببینیم اصلا شرایطش چجوریه. جز قوی ترین نرم افزارها توی این دسته است. خب روی یه حالت 3 روزه ترایال داره که میتونید 3 روزه ترایال رو بگیرید، همه قابلیت ها رو استفاده بکنید. نسخه ورک استیشن، سرور و تکنیسیان، این نسخه‌ای که داره 30 روزش رو این نسخه ها بهتون میده، ولی کلا نسخه هوم داره، ورک استیشن داره، سرور داره، سرور پلاس تکنیسیان و دیپلویمنت کیت.
یه نسخه فری هم داره. اگه نگاه کنید ببینید این نسخه فری تا اینجا این کارها رو برای شما انجام میده. کاری که ما میخوایم انجام بدیم با همین نسخه فری قابل انجامه. اینجا توضیحات نسخه فری رو هم گذاشته. من میام هوم یوز رو میزنم. میتونید انتخاب کنید که برای خونگی میخواید استفاده کنید یا بیزینس، فرقی نداره. یه نسخه رو بهتون میده، فقط از نظر نوع لایسنسی که بهتون میده متفاوته. خب توی اینجا ایمیلتون رو وارد میکنید، کانتینیو رو میزنید و اینجا میگید که میخواید ایمیل های در این مورد بگیرید یا نه. من میذارم نو تانک یو و کانتینیو. من قبلا این کارو کردم. این یه ایمیل براتون میاد که این ایمیل رو بهتون نشون میدم. خب این ایمیلیه که اومده. من روی ایمیل کلیک میکنم روی لینکش. خب من زدم برنامه دانلود بشه. خب برنامه رو دانلود کردم، اجراش میکنم. برنامه رو که اجرا میکنید اینجا باید نوع لایسنستون فری باشه. فری رو انتخاب میکنید. میگه کجا برم بازش بکنم. میذارم که برو اول فعلا دانلود کن، توی این مسیر بریز. یه مدت زمانی بر اساس اینکه سرعت اینترنتتون چقدر باشه طول میکشه تا برنامه رو دانلود کنه. 113 مگابایت برنامه است که میره شروع میکنه به دانلود کردن و بعد اون رو نصب میکنه. برای کسایی که داخل ایران هستن خودتون میتونید این برنامه رو نسخه‌های مختلفش رو از سایت‌های ایرانی هم دانلود کنید. اینجا نسخه‌های کاملش رو هم داره که من اینجا در موردش توضیحی نمیدم، ولی اگه خواستید میتونید این کار رو هم خودتون انجام بدید. خب دانلود برنامه تموم شد و شروع میکنه به نصب شدن. مرحله اول next. اینجا accept رو میزنم. خب اینجا باید لایسنس هم رو وارد بکنم. لایسنس رو خودش داره. میگم آقا من نسخه هوم میخوام استفاده کنم. خب اینجا باید دقیقاً ایمیلی که باهاش این رو دانلود کردید و لایسنستون رو وارد بکنید. باید لایسنس و ایمیلتون درست باشه. خب next رو میزنم و میگه که میخوام برم اینا رو نصب کنم. این دوتا رو هم نصب بکنم. install vboot requires Hyper-V role and feature. میگه این رو هم نصب بکنم. install VM booting of Macrium backups که میتونه روی بوت VM قوی تر عمل بکنه. اگه روی کامپیوتر معمولی بود و VM نبود اینم براتون روشن نمیشد. میگم آره اینم نصب کن. next رو میزنم. install. اون دوتا گزینه بالاییش هم که فعال نبود به خاطر اینه که توی نسخه‌های بیزینس و ورک استیشنه که اونا فعال میشه، نه تو نسخه فری. خب برنامه نصب شد و لانچ ناو رو میزنم. لانچ ناو که روشنه که میخوام ببینم و فینیش رو میزنم. تا الان ما چیکار کردیم؟ ما یه نرم افزار رایگان نصب کردیم. با این نرم افزار رایگان میخوایم هارد دیسکمون رو کلون کنیم ببریم روی SSD مون بذاریم. خب به همین سادگی. و بعد هارد دیسکمون رو قطع میکنیم ببینیم با SSD مون بالا میاد یا نه. خب الان این هارد دیسک منه. مشخصات هارد دیسک منه. نگاه کنید یه دونه درایو FAT32 LBA پرایمری دارم که کلا 100 مگه. یه دونه 16 مگ دارم آن فرمت. یه دونه 126 گیگ دارم و یه دونه 505 مگ دارم اینجا. خب من میخوام کل این رو عیناً بیارم اینور بشونم و میتونم اگه خواستم یه درایوی رو نیارم. بچه‌ها فرض کنید من اینجا حالا این ستا واجبه که بیاد به خاطر اینکه هاردهای اصلی منه سیستم پارتیشن و بوت پارتیشن و ریکاوری و اینجور چیزاست. خب ولی اگه من مثلا این هارد دیسکم یه دونه درایو دی و ای و اف و اینا هم داشت که عموما اونا اطلاعات روشه و نمیخوام به عنوان سیستم عامل بیاد اینور بشینه، تیک اونا رو برمی داشتم. خب الان نگاه کنید اینجا میگه آقا یه هارد دیسک اینجوری شناختم، همه چیز اوکیه. من توی دیوایس منیجرم نشونتون بدم. تو دیسک منیجمنت ببینید اینجا نات اینیشیالایز هستن هنوز، یعنی من اینجا هیچ کاری نکردم. ببینیم اینجا شناختتش به نظر میاد که بله. حالا چیکار میکنید؟ حالا هر درایوی که میخواید اینور باشه میگیرید میکشید اینور میارید. خب الان نمیذاره اینجا بیاریم، پس این دیسکه باید یه کاری واسهش انجام بشه. برمیگردم اینجا توی دیسک منیجمنت، اینجا میام اینیشیالایز دیسک رو میزنم. میگه که آقا GPT بذارمش یا MBR. حالا اینکه چی هستش بماند. موضوع اینه که بعدم خود اون سیستم اون رو تغییر میده به اون چیزی که لازم داره. من فعلا MBR میکنم و اوکی میزنم.
خب برمیگردم اینجا توی این صفحه یه بار ریفرش رو میزنم. حالا گزینه کلون دیسک رو دارم. من میخوام این دیسک رو کلون کنم روی این یکی. میزنم کلون دیسک. اینجا میگه دیسک دوم رو انتخاب کن. میگم این دیسکه. حالا میخوام هر درایوی رو میخوام بیارم بشونم اینجا. میارم اولی رو، دومی، سومی و چهارمی. عین اون رو آوردم روی این یکی. دیسک من جی پی تیه، دیسک اولی، در حالی که دیدید من اونور ام بی آر فرمت کردم. مهم نیست، خودش این رو بازسازی میکنه و مشکلی پیش نمیاد. الان دقت کنید، نکته مهم، چند تا نکته رو میگم به خاطر اینکه من نمیتونم جداگونه براتون فیلم بسازم. نها کنید، الان اگه من درایو سیم فقط 20 خورده گیگ جا گرفته، این برم همینقدر میاد میشینه. حالا اگر این دیسک من 1 ترابایت بود و یه درایو سی داشتم که مثلا 500 گیگ حجمش بود ولی فقط 20 گیگش پر بود، وقتی می آوردید میذاشید اینجا، خودش بر اساس همین اندازه اون رو پر میکرد و جا میداد. پس خودش هوشمندانه میفهمه که دیسک اول بزرگتره، دیسک دوم که کوچیک‌تره رو به همون مقدار کمش میکنه تا این یکی دیسک پر بشه. از این لحاظ کاملا هوشمندی عمل میکنه و اگه لازم شد خودتون هم میتونید تغییراتی که میخواید رو با توش اعمال بکنید. خب من تنظیماتی که میخوام انجام دادم همیناست. کلون پارتیشن پراپرتیز رو ببینیم چی داره. هر کدوم از این دیسکا رو گفتم از همینجا میتونید تغییر بدید. مثلا میگم آقا این درایو سی من میخوام کوچیک‌تر بشه، انتخابش میکنم، میگم آقا این درایو باشه انقدر. خب 64 گیگم اینجا خالی داشته باشم، این 64 گیگم بتونم باهاش بیام یه دونه درایو دیگه بسازم، مثلا بعداً بتونم اینجا یه درایو دیگه بسازم. پس انقدر دستتون بازه که هر کاری دلتون خواست بتونید انجام بدید. یا دوباره بیام این رو بکشم بگم نه آقا مثلا میخوام فقط 30 گیگش خالی باشه. اوکی، پس الان هارد دیسک بالایی من این بوده، SSD من قرار این شکلی بشه و یه 30 گیگ خالی داشته باشم. من بتونم درایوی که میخوام بندازم توش. جای اینا رو میتونم عوض بکنم؟ نه، از این لحاظ این امکان وجود نداره. نکست رو میزنم. میتونید تاسک تعریف کنید که کی میخواید این کار انجام بشه. فعلا کار دارم، خب یه نیم ساعت دیگه هم کار دارم، بعدش میخوام انجام بشه. تاسک رو میزنم، اسکیجول میکنم واسه یه ساعت دیگری. نکست رو میزنم، میگه با این توضیحات میخوام این کار رو انجام بدم. میتونید اینجا رو دوباره بخونید مطمئن شید درست باشه و فینیش رو میزنم. خب حالا که میخواد فینیش، میگه آقا من یه بکاپ بگیرم. بکاپ حجمش چقدر قراره باشه؟ خیلی نگران نباشید، بکاپی که میگیره یه فایل XML از همه این کارهایی که کرده که شما بدونید چه خبره و چه جوری و اینجور موارد. توی این آدرس یه فایل XML ذخیره میکنه، پس حجم بالایی هم نداره. اوکی رو میزنم و میره شروع میکنه که اطلاعات رو برای ما کپی کنه و ببره روی اون یکی هارد دیسک بشونه. خب ببینید دونه دونه داره هر دیسک رو کپی میکنه. دیسک اصلی من که درایو سیمه حدود 20 خورده گیگه، از بقیه یه ذره بیشتر طول میکشه، ولی از اونجایی که من دارم این کار رو روی SSD انجام میدم بازم سرعت من خیلی خوب خواهد بود. فقط اگر هارد دیسکی دارید که ظرفیت بالایی داره، قطعا این قسمت مدت زمان بیشتری برای شما طول میکشه. خب دیدید SSD من رو هم داره کپی کرد و داره ادامه میده. فعلا تو اپریشن 3 از 4 تا اپریشنش مونده. من بازم ثبت میکنم تا این قسمت تموم بشه. بعد دیسک دوم، دیسک اول رو قطع میکنم و سعی میکنیم با دیسک دوم بیایم بالا. اون تفاوتی هم که ایجاد کردم که یه مقداری از دیسک دوم رو خالی گذاشتم، واسه اینه که وقتی اومدیم بالا شما ببینید که من با دیسک دومم اومدم بالا و دیگه اون دیسک اول نیست، چون ظرفیتاشون با هم یکی بود این کار رو انجام دادم. ثبت میکنم تا این قسمت تموم بشه. خب تموم شد. یه بار درایو سی رو برامون باز میکنه، بعد میبندتش و این پیغام رو میده که کپیش تموم شد و کلون انجام شد. اوکی رو میزنم و تمومه. کلوز. ببینید این درایو یه لحظه باز کرد، بعد اون یکی صحنه اومد روش. حالا بریم اینجا رو نگاه کنیم. ببینید این یکی دیسکو ساخته، میبینید با همون شرایطی که ما گفتیم. حالا نکته مهم اینه من این یکی دیسکو از کامپیوترم جدا کنم و بعد با این یکی بوت کنیم ببینیم بالا میاد یا نه. این کارو بذارید جلوی چشم خودتون انجام بدم. یه ذره شما هایپر وی رو یاد بگیرید. من این کامپیوتر رو میزنم خاموش میشه. من حالا میام اینجا، نگاه کنید این دیسکی بوده که باش کار میکردم، وارد ستینگش میشم. 2 تا هارد دیسک داشت.
هارد دیسک اولم این همون هاردی بودش که وصل کرده بودم. هارد دیسک دومم کلون دیسک است. این رو ریموو میکنم، فعلا نمیخوام باشه. اپلای. ببینید الان فقط این یکی موند. حالا میخوام با این یکی روشن کنم ببینم بالا میاد یا نه. اگه بالا بیاد یعنی این که شما میتونید به راحتی اون یکی هاردتون رو فرمت کنید، در بیارید یا هر کار دیگری رو بتونید انجام بدید و این ور کار بکنه. روشن میکنیم ببینیم که بالا میاد یا خیر. خب یه تنظیم مهم داره، اونم اینه که اینجا این هارد دیسک باید بیاد بالا. یه بار دیگه من اینو ترن آف. به نظر میاد که فرق خاصی نکرده و داره بالا میاد. بله، این پیغاماییه که به خاطر هایپر ویه و هیچ مشکلی به وجود نمیاره. خب همونجور که میبینید بالا اومد. حالا نگاه بکنید اینجا داخل درایوم من یه درایو C دارم که این بار 96 گیگ حجمشه و داخل دیسک منیجمنت اگه بیام قشنگ معلومه که اون یکی دیسک من اینجا داره استفاده میشه، به خاطر اینکه فضای خالی داره و میتونید ببینید. من این کارو کردم که شما بتونید فرق این دوتا دیسک رو بفهمید تو حالت مجازی. توی حالت اصلی هم که شما اصلا هاردتون رو در بیارید بذارید SSD تون باشه و هیچ مشکلی پیش نمیاد. کل ویندوز رو عیناً کپی کردیم و گذاشت بدون مشکل، بدون هیچ چیزی دیگه داره کارش رو انجام میده. خب اینم از این. دیدید که به راحتی این کار رو انجام دادیم. حتی حجم پارتیشن رو کمتر کردم که شما ببینید این کار رو میشه انجام داد، میشه بیشتر کرد و هر کار دیگری. من هارد دیسکایی که انتخاب کردم یه ظرفیت بود ولی گفتم میشه که به راحتی ظرفیت‌های مختلفی داشته باشه. حتما این کار رو خودتون روی سیستمتون انجام بدید و یاد بگیرید. اول یکی دو بار این کار رو بکنید تا مطمئن بشید که بلدید، بعد روی سیستم واقعی این کار رو بکنید. حواستون باشه چیزی از سیستم واقعی پاک نکنید. SSD رو که میخواید روش کپی کنید نباید اطلاعاتی روش باشه و اگه باشه اطلاعاتش پاک میشه. حواستون به همه این موارد باشه. باز تاکید میکنم حتما قبلش این کار رو توی آزمایشگاه خودتون انجام بدید. یه ویرچوال ماشین نصب کنید، توی ویرچوال ماشین این کار انجام بدید. قبلا روش نصب ویرچوال ماشین هم VMware هم ویرچوال باکس هم هایپر وی رو گفتم و اونجا میتونید کار کنید. به زودی سعی میکنم ویدیو کامل دوره هایپر وی رو حداقل واسهتون بذارم که چجوری ماشین بسازید، چه کارا بکنید و بتونید از اون هم استفاده بکنید. یه ذره زمان میخواد و این کمره باید خوب بشه. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. من اردشیر کابینی هستم. اینجا چهارراه کامپیوتر. لایک و کامنت و فالو و سابسکرایب یادتون نره. کامنت بذارید، هول بدید بریم بالا. فعلا مرسی، خدا نگهدار.